هموطنان گرامی، درود بر شما. از داخل افغانستان گزارشات همینطور عجیب میرسه. مثلا از ولایت هرات گزارش شد که به دستور طالبان میلیون ها جل کتابی که در گودامای مکاتب دخترانه هست به یک کارخانه کارتنسازی فروخته میشه که از سر خمیر میشه، کارتن جور میشه. این خبر کاملا موثق است. و اخیرا همین لست تجهیزات که امریکا به طالبان تحفه گذاشت نشر شده که دو تنها 600 هزار تفنگچه امریکایی تو خورترک بسیار قوی در بینش است. 600 هزار تا. و از این موترهای داتسون و فورنر و مثلا رنجر که شما میبینین از به هر رنگ مختلف 76 هزار اراده بوده. لیست بعدی را متوقع شما بر شما میگم. برای فعلا خبر که از کابل واصل شده مطابق گزارش های از چند مرجع گفته میشه که فرد انتحاری که دم کانتینر تلاشی وزارت خارجه، یعنی قبل از رسیدن بعد از چند متری او را زدن، یک آدم از خود طالبا بوده. او را میشناختن، یعنی کسایی کجا بود او را میشناختن. او این حمله بخشی از حملات جناحی طالبان بر علیه یک دیگر است، نه داعش است نه کس دیگر. اما گزارش موثق از هرات، اداره معارف هرات و مکاتب دخترانه هم از لیسه ابتدایه هدایت داده که تمام کتب درسی را که پیش شان است در دیپوهایشان به نماینده اما یک شرکت کارتنسازی که خود طالبا قبلا با او قرار داد کردن تمام کتاب ها را با او تحویل بدن. این شرکت که قرار داد کده کتاب به نرخ کاغذ باطله از طالبا میخره، بازور رو میبره از سر خمیر میکنن، کارتن کاغذی برای صادرات میوه میسازن. اینا رو شما دیگه فکر کنین متواقی گپه. طالبا اخیرا یک ویدیویی را از قطار موترهای نظامی امریکایی که پیشان از نشر کده، انبوهی از سلاحهای پیشرفته هم نمایش دادن. اتاق یک اتاق نشان داد پر از دلار بود، دلارهای صدرپگی 100 دلاری ای او تحفه های جو بایدن به طالبان بود. ای در سایت The Gateway Pundit نشر شد. ای فیرست قبلا هم گزارش داده بود که جو بایدن و طالبان و همدستانشان میلیاردها دلار تسلیحات، وسایل نقلیه جنگی، چرخبالا، مهمات و انبوهی از پول نقد بر جا گذاشته بوده. خب در این شکی ندارم که بخشی از مفادات پیمان دوحه بوده. جو بایدن به جای نابود کردن میتونست کل این تجهیزات رو نابود کنه پیش از خروج، مثل که دیگه پایگاهی که مثلا در هلمند و جا کردن، اما این کار نکردن. چرا؟ به خاطر از اینکه در پیمان دوحه قرار بود که کلش تسلیم طالبا شود. به پیرهدار که وقتی که طالب تعیین میکنین باید مجهز باشه. سرجم تمام یعنی تسلیحات و تجهیزاتی که در اختیار طالبا قرار گرفت مبلغ 85 میلیارد دلار آمریکایی است. ایره آل رسما خودشان ایره نشر کرده. اینمی اندازه اسلحه یعنی تقریبا 300 برابر سلاحایی است که اوباما در زمان خود با کارتلای مکزیکی داده بود. کارتلای مکزیکی همیشه کارتلای مواد مخدر است که امریکا رو به خیلی دیوانه ساختن. چیزی که بایدن به طالبا داد 300 برابر بو اسلحه هست. ایره خود سایت های امریکایی منتشر میکنه. خب لیست کامل در چی بوده؟ این لیست کامل کاملش نیست، این تو گنده گنده شما برای شما میگم. 2000 وسیله نقلی زریحی بوده، به خصوص هاموی و MRAP، یک چیز زریحی دیگه بود همین شبیه هاموی. 75,989 وسیله نقلیه بوده. وسیله نقلیه دیگه اینمی فورد رنجر، فورد مثلا F-350، وانتای فورد، پیکپای تویوتای دو کابینه، موترهای امنیتی زریحی و تب چیزی که شما دیده بودین در افغانستان. یعنی 76,000 اراده. خب کس در برابر ایتی اگنه ای رو برای فعلا استاد میشه. 45 هلیکوپتر
هلیکوپتر UH-60 بلک هاوک، پهپادهای نظامی به اصطلاح از نوع ایگل اسکنیگل. یعنی در اینجا در تمام اصطلاحات فنی و لاتینی شست میره سر شما رو به درد نمیارم. 29 تا از هواپیماهای A-29 سوپر توکانو بود که ساخت برزیل بود، همیتونه خورتره خورتره بود به زسک میکرد. در مجموع 208 تیاره باقی مانده، حد اقل پیشتر که گفتم بیش از 600 هزار اصله خورترک دستی. سیستم های تکتیر انداز M24، 1394 دستگاه نارنجک انداز، اصله کوچک فراوان، اصله 20 میلیمتری کاتلینگ و مهمات 61 هزار دوار، 200 هزار 40 نارنجک است، 162 هزار قطع تجهیزات ارتباطی نظامی رمزگذاری شده. عینک دید در شب نه، در شب میبینن هر رقم عدف میزدن 16 هزار تاز. طالبا از این عینک ها استفاده کردن در پنشیر و اندراب، بسیار از اعضای جبهه مقاومت تلفات داد از اینمی. چرا او جدیدترین فناوری دید وسایلی است که دید شبانه است که به وسیله از در شب استفاده میشه. 10,000 راکت 2.75 اینچی هوا و زمین است. تجهیزات شناسایی فراوان، واحدهای هدفگیری لیزری. یعنی امریکا خو اینی رقم باز وقتی که اما فرزند خود نوازش میکنه بعد از زدن اینی رقم باز یک مالش میکنه. مواد منفجره 34 سمتکس بسیار زیاد در از این داده، چاشنی ها چاشنی ها چیزی شد همون فیوزی شد. مواد آتشزاد تا که بخواین 2520 بمب متوسط و کلان، تلفون های همراه، لپتاپ های رمزگذاری شده، مدیریت همه مثلا مدیریت شده است. میلیون ها گلوله مواد مهمات مختلف، یک انبار بسیار کلانی را تجهیزات مختلف زری بر از اینا دادن، خصوصا زری که در بدن استفاده میشه. دستگاه بیومتری که بسیار مجهز است، تشخیص هویت میکنه و در هر نقطه‌ای که باشه، در هر کسی که باشه او را تشخیص هویت میکنه. و دیگه چی؟ همین تجهیزات سنگین، همین تو سخت افزاری غول پیکرهای از جمله بلدوزرهای بسیار کلان، بیلای میکانیکی، بیلای چیز که اسکواتور میکنه، بیلای میکانیکی با انواع مختلف. بسیاری از اطلاعات موجود در نمی فیرست بیخی همیتر حیران کننده است که همه چیز بر از اینا مانده. و خودشون چی میگن؟ میگن ما ظاهرن وانمود میکنیم که جنگ باختیم و در عوضش به تروریست ها غرامت میتیم. جالب نیست؟ خود امریکایی ها میگن این مواردی بود که خب طالبا از بس که وسایل دارن اینا را باز کمک هم میکنن. تنها در فرقه ابو دجانه از قول اردوی البدر تا حال دمو گورستان چیز وسایل جنگی 300 متعمی چیز و نقلی نظامی را اینا با استفاده از همین قدر وسایلی که دارن تعمیر و بازسازی کردن. یعنی قدر ظرفیت اینجا است و ای اسلحه میتونه تا 20 سال بجنگه. ای فهرستی بود که تا این اندازه به دست ما رسیده بود، بر شما ما ارائه دادیم. تا برنامه بعد.